امام زمان اگر تجدید عهد ما رو بپذیرن ظهور میکنن. بیعت امر ساده ای نیست. آدم در بیعت متعهد میشه و وقتی شما در بیعت متعهد شدید باید پای تعهدتون بایستید. بیعت کردن با آقا امام زمان علیه السلام که البته تجدید عهد هست، ما اینجور نیست که تازه با حضرت عهد ببندیم، ولی تازه کردن بیعت خیلی اهمیت داره و کار سختیه. سختیش به همینه که حضرت اگر تجدید عهد ما رو بپذیرن ظهور میکنن. حتما ما نمیتونیم از عهده عهدی که داریم اعلام میکنیم بر بیاییم. ما باید لوازم این تجدید عهد رو بهش توجه کنیم.